سلام، من فریبا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدین. کدو حلوایی یکی از المان‌های پاییز هست که در این فصل به بازار میاد و باهاش میشه غذاهای مختلفی درست کرد. در این ویدیو با من همراه باشین تا 2 سوپ درجه 1 با کدو حلوایی برای شب‌های سرد پاییزی درست کنیم. قسمت اول مختص سوپ کدو حلوایی کلاسیک هست و در قسمت دوم عدسی کدو حلوایی رو درست میکنیم. من عصاره گوشت خونگی خودم رو آماده میکنم که هم توی سوپ کدو حلوایی استفاده میشه و هم توی عدسیمون. من برای تهیه این عصاره از 3 تیکه گوشت مرغ استفاده کردم، 1 دونه پیاز، 1 دونه هویج و 2 ساقه کرفس که با حدوداً 2 لیتر آب اون رو روی یک شعله خیلی ملایم میذارم تا آماده بشه. آماده شدن این عصاره در حدود 2 ساعت زمان میبره. بعد از چند دقیقه من 2 برگ بو بهش اضافه میکنم و همراه مقداری فلفل سیاه درسته. من برای سوپ کدو حلوایی از 2 نوع کدو حلوایی استفاده کردم. علتش هم اینه که این کدو حلوایی ها یک کم طعمشون با هم دیگه متفاوته و وقتی با هم دیگه مخلوط میشن یه طعم خیلی کامپلکس و خوشمزه تری داره سوپ ما. کدو حلوایی هم یه جوریه که پوستش خیلی پوست سفتی هستش و برای پوست کندن کدو حلوایی و بریدنش حتما باید از چاقوهای لبه‌دار استفاده بکنیم. و بعد توی اونو با قاشق تمیز میکنم. توجه کنیم دوستان، من تخمه کدو حلواییمو جمع میکنم و بعد اونا رو تمیز میکنم و توی فر رستشون میکنم. بسیار بسیار خوشمزه. و حالا نوبت این کدو من به همون شکل از وسط نصفش میکنم و داخلش رو تمیز میکنم. وقتی که داخل کدوهامو تمیز کردم یه سینی میارم. سینی رو کاغذ روغنی تن میکنم و تمام کدوهامو توش میچینم. و حالا نوبت مزه دار کردن کدو حلوایی هست. فلفل میپاشم، یه کوچولو نمک میریزم و چند تا حبه سیر رو توی اینا میذارم. سیرامو خورد نمی کنم چون دوست دارم سیرام درسته رست بشن. و بعد در آخرم چند تا شاخه رزماری میذارم که یک عطر خیلی خوبی رو به کدوهای من بده. و بعد در آخر روش رو یکم روغن زیتون میپاشم. کدو حلوایی من آماده است که بره توی فر و رست بشه. فرمو با حرارت 400 درجه داغ کردم. حدود 50 تا 1 ساعت طول میکشه تا این کدوهای من کاملا رست بشن. بعد از اینکه حدود نیم ساعت ما کدوهامون توی فرمون، من دوست دارم که سیب و هویجم هم رست بکنم. توی این سوپ ما هویج و سیب هم داریم چون دوست داریم که طعم سوپ ما یه طعم خیلی عمیق‌تری باشه و کلاً کامبینیشن این میوه ها و کدو حلوایی یه ترکیب بسیار خوشمزه و کامل کننده هستن. رزماری ها رو از روی اینا جمع میکنم و بیشتر سیرا رو، چون که طعمشون به اندازه کافی که ما میخوایم
به کدوهای ما رفته. من حدود 2-3 حبه سیر کوچیک رو سیو میکنم و بعد با قاشق شروع میکنم داخل کدوهامو خالی کردم. ببینید دوستان چجوری رنگ کدوها با هم دیگه فرق میکنه. بعضیاشون زردن، بعضیاشون نارنجی هن و اینا مخلوطشون با هم دیگه یه رنگ نارنجی خیلی خیلی قشنگی رو به ما میده توی غذا. به همون اندازه که رنگشون با هم دیگه متفاوته، طعمشون هم به همون اندازه با هم دیگه یه کوچولو فرق میکنه. بعضیاشون یکم شیرین ترن، بعضیاشون شیرینی کمتری دارن. حالا بریم پیازای سوپ کدو حلواییمون رو سرخ کنیم. مقدار 2 قاشق غذاخوری روغن میریزم و پیازامو کم کم میریزم توی ظرف و تفتشون میدم تا کمی رنگشون طلایی بشه. بعد از اینکه پیاز داغمون آماده شد، من کدو حلوایی و میوه های رست شده رو به اون اضافه میکنم. در آخر کار هم حدود 2 لیوان از عصاره گوشتم رو به سوپم اضافه میکنم. خوب با هم ترکیبشون میکنیم و اجازه میدیم چند دقیقه روی گاز بمونه و با شعله خیلی ملایم بجوشه. در حینی که سوپ من در حال ریز جوشیدن هستش، من زنجبیلمو خرد میکنم و بهش اضافه میکنم. شعله گاز رو خیلی کم میکنم تا موادمون کاملا با هم دیگه ترکیب و پخته بشن. سوپ کدو حلواییمو با یه همزن برقی کوچولو پورش میکنم. دوستان من این سوپمو زیاد پورش نکردم، برای اینکه وقتی خیلی هم نرمش میکنیم تقریبا میشه مثل غذای بچه و خیلی ها دوست ندارن. اینه که من یکم اون تیکه های اون کدو حلوایی و میوه هامو دوست دارم که توی سوپم باشه، به خاطر همین کاملا پورش نکردم. اگر سوپتون خیلی سفت بود میتونین از کمی عصاره یا آب استفاده بکنین تا اینکه به اون غلظتی که میخواین برسین. من برای تزیین سوپ کدو حلواییم از زعفرون و خامه ترش استفاده کردم و در آخر هم چند تا دونه مغز تخمه کدو رو روی اون پاشیدم. اگر خامه ترش نداشتین از خامه معمولی هم میتونین استفاده کنین و حتی اگر رژیم غذایی دارین میتونین از ماست غلیظ استفاده بکنین.